در این جلسه با ابزار قدرتمند پن آشنا میشیم که به صورت برداری کار میکنه و به ما امکان رسم الگو و ترسیم به صورت و به سبک فلت دیزاین رو میده. تو این قسمت میریم سراغ ابزار پن. آیکون شکل یک قلم فرانسوی هست. پن تولز خیلی ابزار قدرتمندی هست و جزو قسمت‌های برداری فتوشاپ هست. یه توضیح بدم که شما اگر این ابزار رو یاد بگیرید میتونید خیلی راحت وارد نرم افزار ایلاستریتور بشید و از ابزار پن و حالا ابزارهای دیگری که شباهت خیلی زیادی به فتوشاپ دارن مثل شیپ ها اونجا استفاده کنید. ابزار پن به طور کلی به 3 شکل در فتوشاپ بر ما رسم میکنه: حالت شیپ، حالت پد و حالت پیکسل. که حالت پیکسل باید لایر جدید بسازیم که اون فعال بشه برامون. حالت شیپ حالت برداری هست و حالت پد برای ما مسیر رو رسم میکنه و ما اون مسیر رو تبدیل میکنیم به سلکت و ازش استفاده میکنیم. اولین نکته این که اگر تک کلیک کنیم روی صفحه، انکور پوینت هایی برای ما روی صفحه ایجاد میکنه و کاملا زاویه دار اون انکور پوینت ها رو رسم میکنه. اما اگر روی صفحه کلیک کنیم، انگشتمون رو روی موس نگه داریم و یکم موس رو جابجا کنیم، از این انکور پوینت 2 تا هندل ظاهر میشه که این هندل ها میزان منحنی این پدی که داریم رسم میکنیم رو مشخص میکنه. من کلیک میکنم، انگشتم رو موس نگه میدارم، یکم جابجا میکنم با چرخش تو زاویه های مختلف و با کوتاه بلند کردن این هندل ها میتونم جهت حرکت این پد رو مشخص کنم و هندل بعدی ادامه مسیر رو واسه ما مشخص میکنه. من دور میزنم تا برسم به نقطه اول. یک پد رسم شد. این پد توی خروجی ما هیچ تأثیری نداره. کلید کنترل اینتر رو میزنم تا این پد تبدیل بشه به سلکت و از اینجا به بعد میتونم لایر جدید بسازم، بهش رنگ بدم یا حالا هر اتفاق دیگری، کپی کنم، کات کنم و روی اون طرح کار کنم. اما کجا واسه ما استفاده داره این ابزار؟ من یک فایل فیگور دیگر رو باز میکنم، حالا از این فایل PDF استفاده میکنم که اون رو توی سایت قرار میدیم و شما میتونید به راحتی دانلود کنید. مثلا من میخوام این لباس رو سلکت کنم. اولین گزینه مگنتیک لاسو بود که میومد بر اساس اختلاف رنگ بین پیکسل ها این محدوده رو واسه ما سلکت میکرد. اما یه باگی که داره اینه که توی طرح‌هایی که به صورت مدادی و خطی هستن ما نمیتونیم خیلی روی این ابزار حساب کنیم، چون اینجا پیکسل هامون وقتی ضعیف میشن اون ابزار مسیر خودش رو گم میکنه، شاید وارد طرحمون بشه، لبه ها شاید دندونه خیلی زیادی داشته باشن. پس این ابزار رو با یاد گرفتن پترن دیگه میذاریم کنار، با یاد گرفتن ابزار پن دیگه میذاریمش کنار. من ابزار پن رو انتخاب میکنم، از یک نقطه شروع میکنم، نقطه بعدی اگر بخوام منحنی باشه انگشتم رو موس نگه داشتم، یکم موس رو جابجا میکنم، این رو انقدر میچرخونم و کوتاه بلند میکنم تا برسم به اون زاویه دلخواه. گفتیم دسته‌ای که بعد از انکور پوینت هست داره ادامه مسیر رو به ما نشون میده و مثلا اگه من بخوام از این نقطه بیام و به این نقطه برسم، خودش داره به من پیشنهاد میده که بیا از این پایین دور بزن تا برسی به این نقطه. من نمیخوام این اتفاق بیفته و این دسته الان برای من داره مزاحمت ایجاد میکنه. کنترل زد میزنم، برمیگردم، کلید آلت رو نگه میدارم، روی این انکور پوینت وسط کلیک میکنم و اون مسیر رو طبق زاویه‌ای که خودم میخوام دیگه میتونم رسم کنم. تو اون حالت قبلی حتما باید میومدم از این پایین دور میزدم و به این نقطه میرسیدم. باز اینجا این انکور پوینت داره ادامه مسیر رو به سمت بیرون نشون میده، من نمیخوام به اون سمت حرکت کنم. کلید آلت رو نگه میدارم، رو انکور پوینت وسط کلیک میکنم و ادامه مسیر رو اونجایی که خودم دوست دارم و مسیرم هست قرار میدم. خب من کل این محدوده رو میتونم با این ابزار پن انتخاب کنم. حالا برای اینکه تایم ویدیو زیاد نشه از همینجا مسیر رو کات میکنم و برمیگردم تا برسم به نقطه اول. هر چقدر تعداد انکور پوینت هامون کمتر باشه اون شیپ ما
شیپ منظمتر و مرتبتری است. خب هر جایی که اشتباه کردیم گفتم با کلید کنترل آلت زد برمیگردیم عقب، آندو میکنیم و مسیر رو ادامه میدیم تا برسیم به نقطه اول. وقتی پدمون کامل رسم شد، من الان میرسم به نقطه اول، پدم کامل رسم شده، کلید کنترل و اینتر رو میزنم، پد تبدیل میشه به سلکت، لایر جدید ایجاد میکنم و اون رنگی رو که میخوام به این لباس میدم، کنترل دی میزنم، مودش رو تغییر میدم، پترن بهش میدم، سایه پردازی میکنم و الی آخر. ببینید این شیپ رو الان اگه من بیارم کنار، کاملا لبه ها منظم و شارپ هست. یه قابلیت خیلی خوبه دیگه که این ابزار به من میده، حالا من یه فیگور دیگه باز میکنم، یه فیگوری که ترجیحاً لباس نداشته باشه که اون لباسه توی ترسیم من عملا تأثیری نذاره. میتونم یک لباس رو به عنوان سورس قرار بدم، کنارم باشه توی یک مانیتور دیگه یا روی یک صفحه دیگه، ولی اینجا استفاده میکنم از ابزار پن، از یک نقطه شروع میکنم. حالا به طور ذهنی من شروع میکنم به طراحی کردن یک لباس واسه این کاراکتر. اینکه این لباس چقدر بلند باشه، چقدر کوتاه باشه، چه چینی داشته باشه. حواستون باشه تو این حالته ما حتما باید اول در ابتدا محدوده بیرونی لباسمون رو رسم کنیم. مثلا اگه اینجا چین خورده و نیاز به سایه داره که من اون برگشت پارچه به پشت رو نشون بدم، اون تو مرحله بعدی کار انجام میشه. الان فقط محدوده بیرونی اون لباسم رو میام و ترسیم میکنم. خب فرمم رو رسم میکنم و برمیگردم تا برسم به نقطه اول. خب قبل از اینکه اینو تبدیل کنیم به سلکت، من یه توضیحی در مورد ابزارهای کمکی که این ابزار پن داره بهتون بدم. یکی اینکه گزینه اد انکور پوینت به من اجازه میده پوینت اضافه کنم روی طرحم. مثلا میگم اینجا میخوام جمع‌تر باشه، با کلیک کردن روی اون پد میتونم یه پوینت جدید اضافه کنم، بچرخونمش، هندلاشو جابجا کنم. گزینه دیلیت انکور پوینت به من این اجازه رو میده که من اون انکور پوینت های اضاف رو حذف کنم. ببینید هر کدوم از اونها رو حذف میکنم، اون پده میاد و اتوماتیک برمیگرده و به اون پوینت قبلی متصل میشه. واسه جابجا کردن این پد من دیگه از ابزار موو نمیتونم استفاده کنم. گفتم چون که برداری داره عمل میکنه، ابزار موو مخصوص خودشو داره. این گزینه پد سلکت تولز واسه من کار انتخاب و کار جابجایی این پد رو روی صفحه داره. گزینه دایرکت سلکت تولز به من این اجازه میده که دونه دونه این پوینت هایی که توی صفحه دارم رو جاشون رو تغییر بدم، فرمشون رو تغییر بدم. مثلا الان اینجا این پیچه خیلی خوب نشده، من اینو یکم میارم بالاتر. میتونم هندل ها رو جابجا کنم، میتونم حتی بگم مثلا این چند تا نقطه پایین رو بگیر، اینها کلا بیان به سمت بالاتر، این هم به تپ بیاد بالاتر، اون لباس کوتاه‌تر بشه. با چند تا کلیک خیلی راحت میتونم این رو ادیت کنم. برتری که داره نسبت به اون سلکت ها اینه که من خیلی میتونم اینها رو ادیت کنم. پدم که تکمیل شد، کلید کنترل اینتر رو میزنم، تبدیل میشه به سلکت، لایر جدید میسازم و میام بهش اون رنگ دلخواه رو میدم. توی این حالته که حالا اصطلاحاً بیشتر توی سبک فلت دیزاین استفاده داره، من دیگه مود لایم رو به مولتیپلای تغییر نمیدم، مگر در موارد خاص بخوام حریر بودن این جنس این پارچه رو نشون بدم، میام مودش رو میذارم مولتیپلای یا اپاسیتی رو میارم پایین که زیر اون لباسه مشخص باشه. ولی در حالت عادی این باید روی حالت نرمال باشه، چون که خطوط زیری طرح ما دیگه با لباس ما همخونی نداره. لباس رو ما خودمون از صفر طراحی کردیم. خب برای نشون دادن این چین هایی که به پشت برگشته، من یه لایر جدید ایجاد میکنم با ابزار پولیگان تولز یا با ابزار براش، فرقی نداره، با یکی از این ابزارها میام
این قسمت هایی که برگشت پارچه به پشت هست، این دوتا قسمت رو سلکت میکنم. حالا من فضای بیشتری سلکت کردم که توی خروجی من تاثیر نداره، چون این لایه رو زیر لایه لباسم قرار میدم. ابزار سطح رنگ رو انتخاب میکنم، رنگم رو یکم تیره تر انتخاب میکنم که اون حالت برگشت به پشت و سایه‌ای که روش ایجاد میشه رو نشون بدم. کافیه این دوتا لایه رو جابجا کنم. میبینید الان من اگه چشم لایه ها رو خاموش کنم، از بالا به پایین لایه لباسم، سایه‌ای که ایجاد شده و طرح فیگورم. همین کار رو میتونم روی فیگورم انجام بدم اگر که بخوام طرحم کاملا فلت و تخت و دو بعدی باشه. اگر بخوام توی این قسمت ها سایه ایجاد کنم، میتونم باز از همین ابزار پلیگان استفاده کنم یا از ابزار پن استفاده کنم. مثلا میخوام روی این قسمت از طرحم یک بازتاب نور نشون بدم که نسبت به اون قسمت هایی که چین خورده و پشت رفته برجسته تر خودش رو نشون بده. گلایر جدید باز ایجاد میکنم، سطح رنگ، یک رنگ این دفعه روشن‌تر از رنگ لباسم رو بهش میدم. ببخشید پدمون رو تبدیل به سلکت نکردیم، با کنترل و اینتر پد رو تبدیل به سلکت میکنیم، رنگ میدیم، کنترل دی. میتونم برای اینکه این اضافه های پایین حذف بشه این رو تبدیل به ماسک کنم و میتونم با ابزار ارایزر با هاردنس کم و با یک سایز بزرگ شروع کنم به یک کمی فید کردن این لبه ها که حالت بهتری رو داشته باشه. هر چقدر که شما تشخیص بدید که این اون فضای چین خوردن رو بهتر در نشون میده. باز میتونم لایر جدید بسازم با براش روی تیرگی های این قسمت بیشتر اثر بذارم. دوباره اینو تبدیل میکنم به کلیپ ماسک و با ارایزر شروع میکنم به فید کردنش. خیلی راحت میتونم اون حالت چین خوردن پارچه رو نشون بدم. یک قابلیت دیگری که باز این ابزار به من میده واسه رسم کردن الگوی من، باز یک طرح الگو رو وارد نرم افزار میکنم. حالا توی این فایل پی دی اف صفحات خیلی زیادی داره، وقتی من بازش میکنم تمام اون صفحات رو به من نشون میده و من صفحه‌ای که حالا مد نظرم هست و به کارم میاد رو میتونم باز کنم. ببینیم اینجا یکی از این صفحات رو باز میکنیم، مثلا این لباسه. ببینید خیلی راحت با انتخاب ابزار پن از یک نقطه شروع میکنم و به راحتی میتونم فرم این دامن رو داخل نرم افزار رسم کنم. گفتم ابتدا اون محدوده دور تا دور لباستون رو ترسیم کنید. لایر جدید میسازیم، با کنترل انتر تبدیلش میکنیم به سلکت، رنگ بهش میدیم. میتونیم مودش رو مولتیپلای کنیم چون که خطوط طرحمون منطبق با خود اون فرمی هست که رسم کردیم، یا اینکه میتونیم بیایم و اون خطوط رو خودمون اضافه کنیم. اینو تو قسمت بعد براتون توضیح میدم. خب بریم سراغ حالت دومی که ابزار پن برای ما رسم میکنه، یعنی حالت شیپ. توی این حالت باز من توی این صفحه جدید اول توضیحشو بدم. وقتی که من کلیک میکنم، همزمان که دارم فرمم رو رسم میکنم، شیوه رسممون دقیقاً عین همون قبله، یعنی اگر تک کلیک کنم زاویه دار رسم میکنه و اگر کلیک کنم و یکم موس رو جابجا کنم به شکل منحنی رسم میکنه. اما میاد همزمان که من دارم این رو رسم میکنم، این فرم رو برای من یک دونه لایر اینجا میسازه، شکلش با لایه های پیکسلیمون فرق داره و همزمان داخل اون رنگ میریزه که من رنگش رو از این پنجره فیل دیگه میتونم تنظیم کنم. یا یک گزینه استروک داره که استروک معنی خط دوره، خطی که میاد دور تا دور این شیپ من رو میگیره. اینجا میتونم میزان استروک رو مشخص کنم، چقدر ضخیم باشه چقدر نازک باشه، و اینجا میتونم فرم اون استروک رو مشخص کنم. باز میگم توی طراحی الگو این ابزار خیلی کار آمده،
چون من خیلی راحت میتونم طرحم رو بذارم روی خطچین خطوطم رو و فرم اون خطوط رو برای من داشته باشه. خب برگردیم به همین صفحه قبل. من یک بار دیگه این شیپ رو یا حالا یکی از این فرم ها رو میام و روی حالت شیپ رسم میکنم. خب من میام روی این صفحه و با حالت شیپ شروع میکنم به رسم کردن اون فرمی که داشتیم. دقیقا این همون حالت قبل باید برگردیم و برسیم به نقطه اول. کامل دور تا دور این شیپ هم رو رسم میکنم. اگر نیاز به ادیت داشت دوباره این همون قبل از گزینه دایرکت سلکت میتونم کمک بگیرم، از اد انکور پوینت، دیلیت انکور پوینت و کانورت پوینت تولز میتونم کمک بگیرم و شیپ هم رو تکمیل میکنم. خب اینو یه ذره اوپاسیتیشو میاریم پایین و من دوباره ابزار پن رو انتخاب میکنم، شروع میکنم به رسم کردن این خطوط. خب یه نکته اینجا داره، من برای اینکه یک فرم بسته شده نداشته باشم و بتونم خط روی طرحم ایجاد کنم، چون میخوام فقط از استروک استفاده کنم، خطم رو که رسم کردم کلید کنترل رو نگه میدارم، یه دونه کلیک روی صفحه میکنم و خط بعدی رو رسم میکنم. به همین شکل این مسیر رو ادامه میدم تا فرمم تکمیل بشه. خیلی راحت میتونم اون خطوط رو طراحی کنم. خب حالا کل این لایه ها رو انتخاب میکنم، جابجاشون میکنم تا شما ببینید که چه اتفاقی افتاد. مثلا این خطچین بالا رو میخوام اجرا کنم، باز با ابزار پن میام اون خطچین رو رسم میکنم. فقط کافیه که اینجا فیل رو خاموش کنم، گزینه استروک فعال باشه و این رو بذارم روی حالت خطچین. باز خطچینی که این پایین وجود داره، کنترل رو نگه میدارم، رو صفحه یه دونه کلیک میکنم و فرم ما تکمیل شد. الان خیلی راحت میتونم همه این لایه ها رو انتخاب کنم و این طرف طرح خطیش رو ببینم. مثلا توی همین طرحی که خودمون رسم کردیم، من خیلی سریع برای اینکه بخوام الگوش رو رسم کنم، به طور مثال حالا در نظر میگیریم که یک چنین الگویی داشته باشه. خب من یک دوم این الگو رو رسم میکنم، کافیه که آلت رو نگه دارم، کلیک کنم، کنترل تی بزنم و با گزینه فلیپ هاریزونتال این رو 90 درجه بچرخونم. این میتونه الگوی طرح من باشه.